شبی که زندگی ثریا واسه همیشه تغییر کرد، شب ازدواجش با محمدرضا شاه بود. شبی پر از عشق و استرس و هیجان. ثریا از شب زفاف خود گفته و اتفاق عجیبی که توی اون شب افتاد. تا پایان این ویدیو با ما همراه باشید تا پرده از اتفاقی که در بهترین شب زندگی ملکه ایران افتاد برداریم. ثریا اسفندیاری توی کتاب خاطراتش به اسم کاخ تنهایی میگه روز 12 فوریه عروسی کردم و 7 سال بعد که شاه منو از زندگیش بیرون کرد و طلاق گرفتیم، دقیقاً همون روز 12 فوریه بود. یعنی 24 بهمن، روزی که واسه همیشه ایران رو ترک کردم و دیگه هیچ وقت به ایران برنگشتم. این تاریخ‌ها واقعاً برای من دردناکه. چند ساعت مونده بود به جشن نامزدی که متوجه شدم لباسی رو که برای مراسم آوردم اصلا مناسب نیست. این پیراهن رو از پاریس خریده بودم، اما این پیراهن اصلاً آستین نداشت. فکرشو نمی‌کردم که ملکه ایران در مراسم ازدواجش با پادشاه نباید دستاش کاملاً برهنه باشه. شاهدخت شمس مثل همیشه به دادم رسید. یه خانم خیاط که بهترین خیاط تهران بود رو پیدا کرد. اونم قبول کرد که پیراهن منو تبدیل به پیراهن مناسبی کنه. ساعتی بعد با یه پیراهن عجیبی برگشت. آستینای گشادی واسش دوخته بود که اصلاً قشنگ نبود، ولی مجبور بودم و پوشیدمش. کاخ مرمر و تالار آینه مکانی بود که خوشبختی من کنار محمدرضا واسه زندگی که تا آخر عمرم توی ذهنم چیده بودم شروع شده بود. وقتی که ارکستر شروع به نواختن موزیک کرد، دستامون رو توی دست هم فشار دادیم و با هم رقصیدیم. مراسم نامزدی 6 دی‌ماه 1329 برگزار شد و قرار بود که مراسم عروسی هم خیلی زود برگزار بشه. اما نامزد زیبای پادشاه دچار بیماری حصبه شد و روز به روز حالش بدتر و بدتر شد و مراسم عروسی به ناچار عقب افتاد. توی تهران به شدت برف می اومد و همه جا سفید پوش شده بود. ثریا نوشته بود من داخل اتاق بودم و با اینکه لباسهای ضخیمی پوشیده بودم اما باز هم می لرزیدم، ولی دلم آروم آروم بود. دکتر ایادی که دکتر دربار بود یه لیوان آب به همراه 2 قرص واسه من آورد و گفت این قرص ها رو بخور که ضربان قلبت رو تنظیم کنه. یه شیشه کوچیک نمکم بهم داد و توی جیبم گذاشت و سفارش کرد که اگه استرس زیادی داشتی اونو بخور. دکتر ایادی بهم پیشنهاد کرد که زیر دامن عروسیم هم جوراب پشمی بپوشم. منم قبول کردم و جوراب پشمی رو پوشیدم. اون جورابا رو پوشیدم تا بتونم عروس خاصی باشم. لباس عروسم سلیقه پرنسس شمس بود. روی دنباله پیراهنم هزاران الماس مصنوعی کار شده بود. وقتی که در بستر بیماری بودم، عکساشو به من نشون دادن و منم این لباسو پسندیدم. بازوبندای جواهر نشان و گردنبندایی که واسه عروسی استفاده می‌کردیم همشون از صندوق خزانه سلطنتی به امانت گرفته شده بود و بعد از عروسی باید به صندوق برمیگردوندیم. بعد از اتمام آرایش صورتم و موهام صدای زنگ تلفن به صدا در اومد. اونور خط یکی پرسید چه کسی همراه عروس میاد. پرنسس شمس توی جمعیت فریاد زدن افتخار واسه منه که خواهر بزرگتر دامادم. اینجور تصمیم گیری ها واسه من اصلا اهمیتی نداشت و بهشون فکر نمی کردم. بعضی وقتها بین تمام این شلوغی ها یاد حرفای مادرم می افتادم که می گفت ثریا طفلی بیش نیست. واسه همینه که به جزئیات زیاد فکر میکنه. یه لیموزین زیبا مقابل ویلا توقف کرد. به خاطر سرمایه شدیدی که وجود داشت شیشه های ماشین بخار کرده بود. مادرم آرام گفت ثریا آماده ای؟ گفتم بله مادر، حاضرم. حاضر برای رویارویی با یه روز خیلی با شکوه و زیبا و امید به آینده. موقعی که از پله ها پایین می اومدم دنباله لباسم مشکل ساز شده بود. اما ندیمه ها موفق شدن که اونو بلند کنن و به سختی توی اتومبیل جا بدن. وقتی که از اتومبیل میخواستم پیاده بشم تمام تلاشمو کردم که کسی جورابای پشمیمو نبینه. خیلی آروم راه میرفتم و سعی میکردم که توصیه‌های شاهدخت شمس رو گوش بدم. اون بهم گفته بود که شونه‌هات باید صاف باشه و نیفته و نگاهت باید روبرو باشه. زمینو اصلا نگاه نکن. باید مثل این ملکه مغرور و سربلند راه بری. تالار با گل‌های زیبایی از ارکیده و گل‌های رنگی زیبایی تزیین شده بود. بوی خوش گل‌ها منو مست کرده بود. ولی پیراهنم خیلی سنگین بود و مراسم هنوز شروع نشده بود. من خسته شده بودم. دو طرف پله‌ها سربازای گارد به حالت خبردار ایستاده بودند.
محمدرضا با یونیفرم تیره‌ای که سر شونه‌هاش طلا و نقره بود جلو اومد. دستم را عاشقانه گرفت و به سوی کاناپه برد. در همون آغاز مراسم محمدرضا کاسه بزرگ کریستالی رو که رسمی برای شروع یه زندگی شیرین بود به من تعارف کرد. ملکه مادر هم بالای سرم قند می‌سابید و میگفت پیوندتون مبارک باشه. با تمام خستگی‌ها و ضعفی که داشتم، اما توی دلم خیلی خوشحال بودم و به خوشبختی و سعادتی که توی آینده برام می‌خواست رقم بخوره امیدوار بودم. روبروی آینه سفره عقد نشستم و کلام مقدسی که منو با محمدرضا پیوند میداد خونده شد. محمدرضا رو توی اون آینه‌ای که با ظرافت تمام کنده‌کاری شده بود می‌دیدم. جزئیاتی که از این عروسی سالهای سال توی ذهنم نقش بسته واقعاً عجیبه. جوری این جزئیات رو مرور می‌کنم که انگار می‌خوام پایان تلخ و غم‌انگیز این زندگی زیبا رو به تأخیر بندازم. توی سکوت خطبه عقد به زبون عربی خونده شد. از شدت هیجان سرگیجه داشتم. آیا ایشون رو به شوهری قبول دارید؟ بدون اینکه فکر کنم ولی با عشق گفتم بله. نمیتونستم صبر کنم. حالا دیگه من بله رو گفته بودم و ما دیگه زن و شوهر بودیم. هرچند که احساس بدی داشتم. انگار توی یه مکان بسته با کلی سر و صدای زیاد گیر افتاده بودم. اما سعی میکردم آروم باشم. بعدش به تالار بزرگی رفتیم که هیئت دیپلمات‌های خارجی با حضورشون ما رو مفتخر کرده بودن. پاهام از اینکه این لباس سنگین رو بخوام بکشم واقعاً عاجز شده بود. احساس می‌کردم چشمام داره سیاهی میره و نفسم تنگ میشد. محمدرضا متوجه شد که من حالم بده. منو به اتاقی برد و به چند تا از ندیمه ها گفت دنباله پیراهنش رو کمی کوتاه کنید. ندیمه قیچی به دست شد و دنباله پیراهنم را کمی قیچی کرد. کلی تور و پارچه از لباسم جدا شد. محمدرضا کلمه‌های خیلی شیرین و عاشقانه‌ای توی گوشم زمزمه کرد و من با یه شرم و حیای زیرکانه‌ای نگاهمو ازش می‌دزدیدم. ندیمه‌ها 10 متر از دامنمو جدا کردن و من نجات پیدا کردم و سبک شدم. شاید هم این حرفای عاشقانه و درگوشی شوهرم بود که این احساس سبکی رو به من بخشیده بود. برای اولین بار احساس کردم شوهر دارم و متعلق به مرد بزرگی هستم. مراسم با ضیافت شام توی کاخ سابق شاه قاجار ادامه داشت، جایی که تخت طاووس قرار داشت و اون روز همه کاخ پوشیده شده بود از برف زیبا و حوض‌هایش یه تیکه یخ بسته بود. قندیل‌های یخ زیبایی شاخه‌های درخت رو تزیین کرده بود. انگار زمان از حرکت ایستاده بود. هرچند که توی مراسم عروسی حضور داشتم، اما انگار توی رویا بودم. مردهای سفید مویی بودند که در برابرم تعظیم می‌کردند و منو اولیا حضرت خطاب می‌کردند. هیچ کدوم از اینا رو درست و واضح نمی‌دیدم. احساس می‌کردم آلیس در سرزمین عجایبم. بیشتر از 200 نفر واسه عروسی اومده بودن و من باید با همه دست میدادم و تشکر میکردم. جمعیتی که وقتی من و محمدرضا وارد شدیم مثل موج دریا عقب رفتن و راه را واسه ما باز کردن. محمدرضا چند بار دستم و فشار داد و توی گوشم زمزمه کرد. خوب یادم هست که بهم گفت شما از امروز ملکه یک ملت 20 میلیونی ایرانی هستین. لبخندی زدم و چشمام برق زد. خیلی خستم، اما میخوام امشب کنار شوهرم به خواب برم. میخوام عروس اون باشم. توی این افکار بودم که در اتاق کوبیدن. ندیمه پیراهن خواب سفید رنگ واسم آورد. خیلی زشت و گشاد بود و اصلاً اونو نپسندیدم. واسه همینم نپوشیدمش. برهنگی کامل رو ترجیح دادم. آیا واقعاً شب زفاف بیان کردنیه؟ شبیه سرشار از عشق و هیجان. هر بار که به اون شب فکر میکنم دلم میخواد توی همون شب زندگیم به پایان میرسید.